وقت طول و عرض زندگی است، وقت صبح و شام است، وقت علم است، وقت عمل است. این رو به یاد داشته باشیم که هر شی دنیا پس از اینکه ضایع شد دوباره حاصل میشه. اگر دارایی و ثروت و سرمایه از بین بره دوباره حاصل میشه. خانه خراب شده دوباره آباد میشه. بوستان خزان زده دوباره سرسبز میشه. اما وقتی تلف شده و ضایع شده دوباره برگشتنش محال است. کدام قوم و کدام افرادی که به استعمال درست وقت میفهمند آنها بادیه ها را به بستان ها تبدیل کرده میتوانند. آنها دریاها را با تغییر دادن مسیر خود مجبور کرده میتوانند. آنها در فضا حکومت کرده میتوانند. او قوم و افرادی که وقت را ضایع میکنند، ارزش و اهمیت وقت را نمیدانند، در واقع وقت خودی آنها را ضایع میکند. یک قسم افراد به اعتبار دین و دنیا در توان هستند. حسن بصری رحمت الله علیه میفرماید هر روز هنگامی که آفتاب میبراید خورشید طلوع میکند برای همه ما و شما نعمتهای جدید میآورد. ندا سر میدهد های مردم، من روز جدید شما هستم، من را غنیمت بشمارید، مرا درست استفاده کنید که اگر رفتم دوباره تا روز قیامت بر نخواهم گشت. ببینید هر روز برای ما دعوت قدم ماندن به سوی کامیابی را میدهد. هر لحظه برای ما موقعی بازیابی چیزهای ضایع شده ماست. اگر ما از این لحظات استفاده نکنیم، علم و عمل و مهارت را حاصل نکنیم، باز در آینده از قسمت و تقدیر خود حق کدام شکایت را نداریم. باز در اون وقت ماتم کردن و افسوس خوردن برای ما و شما ضروری هست. چون وقتی ما پی در پی تلف میشه، ساعتها، روزها، هفتهها تلف میشه، ما قدر ساعت نمیدانیم، قدر روز و هفته را نمیدانیم. چرا؟ چون ضایع کردن وقت در نزد ما عادی شده، آسان شده. اگر ما برآورد بکنیم، اگر حساب بکنیم لحظاتی که در چتیات و فضولیات و سخنان مالایعنی سپری کردیم، شاید از هر کدام ما و شما بیش از 6 و 7 سال شود. اما جای افسوس اینجاست که ما فکر و اندیشه را نداریم. ما سستی و غفلت و بیکاری خود را همیشه به امید فردا گذاشتیم که من این کار را فردا انجام میدهم. اما در نصیب این فردا و هرگز امروز شدن نشد. در کتاب عاقلان لفظ فردا در هیچ جای موجود نیست. این در تقویم بیعقلان هست که لفظ فردا در هر جای موجود می شود. آنها هستند که به طمع فردا و پس فردا زندگی می گذرانند. هر گناهکار و معتاد این را می گوید که من این کار بی مفهوم بی معنا را ترک می کنم، اما ترک کرده نمی تواند. شاعر میگه هر شبی گویم که فردا ترک این سودا کنم، باز چون فردا رسد امروز را فردا کنم.